مرتبان ردبندی آزادی بیان در سال 2019 هم سبب 12 زینه پایین رفتن تاجیکستان را روشن بیان کردند. مدح از حد زیاد پیشوای ملت یکی از سبب‌های از همه اساسی ذکر شده است. در ادامه افطاریتریسم سیستم، ترس ژورنالیستان از نوشتن حقیقت یعنی خودسانسور و فرار ژورنالیستان از تاجیکستان و نظارت فراگیر دولت در دسترسی ژورنالیستان به سرچشمه‌های اطلاع گفته می شود. حکومت نظارت بالای مخابرات را تقویت می بخشد، در حالی که مسدود کردن سامانه‌های اطلاعاتی و شبکه‌های اجتماعی به طور دائمی صورت می‌گیرد. در سال گذشته 2018 هم خیرالله میرسیدوف خبرنگار سابق بازداشت شد و نشریه‌های آزادگان و پیک از چاپ ماندن و سانسور به اینترنت نیز راه یافت. محرر سابق نشریه و سامانه بسته شده آزادگان با همه دلیل‌های آورده سازمان خبرنگاران بدون مرز موافق است. دوام 2 سال اخیری که من در محرر هفته‌نامه آزادگان بودم، هفته نبود که یگان مقامات قدرتی ما رو دعوت نکنند. خلاصه به کار قرار میرسوند. بسیار موضوعها را میگفتن که مثال ما باید بررسی نکنیم، باید ننویسیم، مثل همین. خلاصه این به همه معلوم است که فشار وجود داشت و حالی هم وجود دارد. در شورای وسایط اخبار عامه تاجیکستان هم با خلاصه های این گزارش راضی هستند. در شورا میگویند که توجه اساسی باید به مشکل دسترسی ژورنالیستان داده شود. حالا برای جواب گرفتن به سوالها و مصاحبه انجام دادن با منصبداران همه سطح‌ها به طور خطی باید مراجعت کرد و این مراجعت ها تا 30 روز بررسی می شوند. در اکثر حالت منصبداران جوابی ناپوره می دهند و یا دعوت ژورنالیستان را کاملا نادیده می گیرند. اگر کاری سخنگویان وزارت و اداره ها را بها دهیم، بجز از وزارت کارهای داخله من دیگر سخنگوی یگان نهادی را به یاد آورده نمیتوانم که با تشبث خود برآمده به مطبوعات معلومات دهند. حتی تجربه برآمدن به وسایط اخبار عامه وجود ندارد. نه همه رسانه ها مشکلی دسترسی به اطلاع و فشار از جانب حکومت را دارند. رهبر یگانه گازیته همه روزه امروز نیوز برای مثال با هیچ یک از دلیل‌های گزارش موافق نیست. من آرزو دارم که آزادی بیان در کشور ما رعایت شود و کشور ما در ردبندی آزادی سخن مقام شایسته داشته باشد. تاجیکستان در منطقه به اصطلاح سرخ ردبندی گزارشگران بدون مرز در برابر قزاقستان و ازبکستان و لیبیا قرار دارد. تاجیکستان را از منطقه سیاه که در آن کوریای شمالی، ترکمنستان و چین قرار دارند همگی یک زینه جدا می‌کند. با نظرداشت افزایش فشار بر رسانه‌های مستقل، کارشناسان میگویند که کشور می‌تواند سال آینده بر روی خط سیاه وارد گردد.